سلام علیکم و رحمت الله. من قبل از آنی که سخنرانی خودم رو شروع کنم، چون امروز سال روز شهادت مالکوم ایکس، رهبر سیاهان مسلمان آمریکاست، از حضار محترم خواهش میکنم حمد و قل هو اللهی برای روح اون شهید بخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلوات الله و تحیاته علی سید الانام محمد المصطفى و آله الطیبین و صحبه المنتجبین. قال الله الحكيم في الكتاب المبين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال عز من قائل فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن یترکم اعمالکم. در آغاز لازم می‌دانم به همه شما میهمانان عزیز، رؤسای محترم مجالس، رهبران گروه‌های مختلف فلسطینی، اندیشمندان، فرزانگان و شخصیت‌های برجسته جهان اسلام و دیگر شخصیت‌های آزادیخواه خوش آمد بگویم و حضورتان در این نشست ارزشمند را گرامی بدارم. قصه پرغصه فلسطین و اندوه جانکاه مظلومیت این ملت صبور، بردبار و مقاوم حقیقتاً هر انسان آزادیخواه و حق طلب و عدالت جو را می آزارد و درد و رنجی انبوه بر دل می نشاند. تاریخ فلسطین و اشغال ظالمانه آن و آواره کردن میلیونها انسان و مقاومت دلیرانه این ملت قهرمان پرفراز و نشیب است. کاوشی هوشمندانه در تاریخ نشان می‌دهد که در هیچ برهه‌ای از تاریخ هیچ یک از ملت‌های جهان با چنین رنج و اندوه و اقدام ظالمانه‌ای مواجه نبودند که در یک توطئه فرامنطقه‌ای کشوری به طور کامل اشغال شود و ملتی از خانه و کاشانه خود رانده شوند و به جای آنان گروهی از جای جای جهان به دنجا گسیل شوند. موجودیتی حقیقی نادیده گرفته شود و موجودیتی جعلی بر جای آن بنشیند. اما این نیز یکی از صفحات ناپاک تاریخ است که همچون دیگر صفحات آلوده با اذن خدای متعال و یاری او بسته خواهد شد، چون که فرمود ان الباطل کان زهوقا و فرمود ان الارض یرثها عبادی الصالحون. کنفرانس شما در یکی از سخت‌ترین شرایط جهانی و منطقه‌ای برگزار می شود. منطقه ما که همواره پشتیبان ملت فلسطین در مبارزات آن علیه یک توطئه جهانی بوده است، این روزها دستخوش ناآرامی و بحران‌های متعدد است. بحران‌های موجود
در چندین کشور اسلامی منطقه موجب شده است تا حمایت از مسئله فلسطین و آرمان مقدس آزادی قدس کمرنگ شود. توجه به نتیجه این بحران‌ها به ما تفهیم می‌کند که قدرت‌های سودبرنده از آن کدامند. آنانی که رژیم صهیونیستی را در این منطقه به وجود آوردند تا از طریق تحمیل یک درگیری طولانی مدت مانع از ثبات و استقرار و پیشرفت منطقه شوند، اینک نیز در پس فتنه‌های موجود قرار دارند. فتنه‌هایی که موجب شده است تا توانمندی ملت‌های منطقه در درگیری‌های عبث و بیهوده به خنثی کردن یکدیگر مصروف شود و با فشل شدن همه آنگاه فرصت برای قدرتگیری هرچه بیشتر رژیم غاصب صهیونیستی فراهم آید. همچنان در این میان شاهد تلاش خیرخواهان و عقلا و حکمای امت اسلامی هستیم که دلسوزانه در پی حل این اختلافاتند، اما متاسفانه توطئه‌های پیچیده دشمن توانسته است با بهره‌گیری از غفلت برخی دولت‌ها جنگ‌های داخلی را بر ملت تحمیل کند و آنها را به جان یکدیگر بیندازد و تلاش این خیرخواهان امت اسلامی را کم اثر کند. آنچه در این میان حائز اهمیت است تضعیف جایگاه مسئله فلسطین و تلاش برای خروج آن از اولویت است. با وجود اختلافاتی که کشورهای اسلامی با یکدیگر دارند که برخی از آنها طبیعی و برخی توطئه دشمن و برخی دیگر ناشی از غفلت است، لیکن همچنان عنوان فلسطین می تواند و باید محور وحدت همه آنان باشد. یکی از دستاوردهای این نشست ارزشمند مطرح کردن اولویت نخست جهان اسلام و آزادیخواهان جهان، یعنی موضوع فلسطین، و ایجاد فضای همدلی برای تحقق هدف والای حمایت از مردم فلسطین و مبارزات حق طلبانه و عدالتجویانه آنان است. هرگز نباید از اهمیت حمایت سیاسی از مردم فلسطین غافل بود که در جهان امروز از اولویت ویژه‌ای برخوردار است. ملت‌های مسلمان و آزادیخواه با هر سلیقه و روش می توانند در یک هدف گرد هم آیند و آن فلسطین و ضرورت تلاش برای آزادی آن است. با پدیدار شدن نشانه‌های افول رژیم صهیونیستی و ضعفی که بر متحدان اصلی آن به ویژه ایالات متحده آمریکا حاکم شده است، مشاهده می شود که اندک اندک فضای جهانی نیز به سمت مقابله با اقدامات خصمانه و غیرقانونی و غیر انسانی رژیم صهیونیستی میل می کند. البته هنوز جامعه جهانی و کشورهای منطقه نتوانسته‌اند به مسئولیت خود در برابر این مسئله انسانی عمل کنند. سرکوب وحشیانه ملت فلسطین، دستگیری‌های گسترده، قتل و غارت، غصب سرزمین‌های این ملت و بنای شهرک در آنها، تلاش برای تغییر چهره و هویت
شهر مقدس قدس و مسجد الاقصی و دیگر اماکن مقدس اسلامی و مسیحی در آن سلب حقوق اولیه شهروندان و بسیاری از مظالم دیگر همچنان ادامه دارد و از پشتیبانی همه جانبه ایالات متحده آمریکا و برخی دیگر از دولت‌های غربی برخوردار است و متاسفانه با عکس‌العمل شایسته جهان اسلام مواجه نیست. ملت فلسطین مفتخر است که خدای متعال بر آنان منت نهاده و رسالت عظیم دفاع از این سرزمین مقدس و مسجد الاقصی را بر دوش آنان نهاده است. این ملت راهی جز این ندارد که با اتکال به پروردگار متعال و اتکاء به توانمندی‌های ذاتی خود در صدد برآید تا شعله مبارزه را همچنان فروزان نگاه دارد و الحق که تا کنون چنین کرده است. انتفاضه‌ای که اینک در سرزمین‌های اشغالی برای سومین بار آغاز شده مظلومتر از دو انتفاضه دیگر است، اما درخشان و پرامید در حرکت است و به اذن الله خواهید دید که این انتفاضه مرحله بسیار مهمی از تاریخ مبارزات را رقم خواهد زد و شکستی دیگر بر رژیم غاصب تحمیل خواهد کرد. این غده سرطانی از هنگام آغاز مرحله‌ای رشد کرده و به بلای کنونی تبدیل شده. درمان آن نیز باید مرحله‌ای باشد که چند انتفاضه و مقاومت پیگیر و مستمر توانسته است اهداف مرحله‌ای بسیار مهمی را محقق سازد و همچنان توفنده به پیش می‌تازد تا دیگر اهداف خود را تا زمان آزادی کامل فلسطین محقق سازد. ملت بزرگ فلسطین که به تنهایی بار سنگین مقابله با صهیونیسم جهانی و حامیان قلدر آن را به دوش می‌کشد، صبور و بردبار اما مستحکم و استوار به تمامی مدعیان فرصت داده است تا ادعای خود را به محک تجربه بسپارند. آن روز که با ادعای نادرست واقع بینی و ضرورت پذیرش حداقل حقوق برای جلوگیری از ضایع شدن آن طرح‌های سازش به طور جدی مطرح شد، ملت فلسطین و حتی جریان‌هایی که نادرستی این دیدگاه برایشان از پیش اثبات شده بود به آن فرصت دادند. البته جمهوری اسلامی ایران از همان ابتدا بر نادرستی این نوع روش‌های سازشکارانه تأکید کرد و آثار زیانبار به خسارت‌های سنگین آن را گوشزد نمود. فرصتی که به روند سازش داده شد آثار مخربی در مسیر مقاومت و مبارزه ملت فلسطین به همراه داشت، اما تنها فایده آن اثبات نادرستی تصور واقع بینی در عمل بود. اساساً روش و طریقه شکلگیری رژیم صهیونیستی به گونه‌ای است که نمیتواند از توسعه طلبی و سرکوبگری و تضییع حقوق حقه فلسطینیان دست بردارد. موجودیت و هویت آن رژیم ظالم در گرو نابودی تدریجی هویت و موجودیت فلسطین است، چون که موجودیت نامشروع رژیم صهیونیستی در صورتی قابلیت استمرار خواهد داشت که بر ویرانه‌های هویت و موجودیت فلسطین بنا شود.
به همین دلیل است که حفاظت از هویت فلسطینی و پاسداری از همه نشانه‌های این هویت برحق و طبیعی امری واجب، ضروری و یک جهاد مقدس است. تا وقتی که نام فلسطین، یاد فلسطین و شعله فروزان مقاومت همه جانبه این ملت برافراشته بماند، امکان ندارد که پایه‌های رژیم اشغالگر مستحکم گردد. مشکل روند سازش فقط در این نیست که با کوتاه آمدن از حق یک ملت به رژیم غاصب مشروعیت می‌دهد که خود خطایی بزرگ و نابخشودنی است، بلکه مشکل در آن است که اساساً هیچ تناسبی با شرایط کنونی مسئله فلسطین ندارد و خصلت‌های توسعه طلبانه و سرکوبگرانه و آزمندانه صهیونیست‌ها را در نظر نمی‌گیرد. اما این ملت با اغتنام فرصت توانسته است نادرستی ادعای مدعیان سازش را به اثبات رساند و در نتیجه نوعی اجماع ملی در مورد روش‌های درست مبارزه برای احقاق حقوق حقه ملت فلسطین شکل گرفته است. اینک مردم فلسطین در کارنامه سه دهه گذشته خود دو الگوی متفاوت را تجربه کردند و میزان تناسب آن با شرایط خویش را دریافتند. در مقابل روند سازش، الگوی مقاومت قهرمانانه و مستمر انتفاضه مقدس قرار دارد که دستاوردهای عظیمی برای این ملت داشته است. بی دلیل نیست که این روزها مشاهده می کنیم که از سوی مراکز معلوم الحال مقاومت مورد هجوم و انتفاضه مورد سؤال قرار می گیرد. از دشمن انتظاری جز این نیست، زیرا به درستی این راه و ثمر بخش بودن آن وقوف کامل دارد. اما گاه مشاهده می کنیم که برخی از جریانها و حتی کشورهایی که در ظاهر ادعای همراهی با مسئله فلسطین را دارند، در حقیقت در صددند تا مسیر درست این ملت را منحرف کنند. به مقاومت حمله می کنند. ادعای آنان این است که مقاومت در پی چند دهه از عمر خود هنوز نتوانسته است آزادی فلسطین را محقق سازد. پس این روش نیازمند بازنگری است. در پاسخ باید گفت درست است که مقاومت هنوز نتوانسته است به هدف غایی خود، یعنی آزادی کل فلسطین، دست یابد، لکن مقاومت توانسته است مسئله فلسطین را زنده نگه دارد. باید دید اگر مقاومت نبود اینک در چه شرایطی به سر می بردیم. مهمترین دستاورد مقاومت ایجاد مانع اساسی در برابر پروژه های صهیونیستی است. موفقیت مقاومت در تحمیل یک جنگ فرسایشی به دشمن است، یعنی توانسته برنامه اصلی رژیم صهیونیستی را که سیطره بر کل منطقه بود به شکست بکشاند. در این روند باید به حق از اصل مقاومت و سلحشورانی که در دوره‌های مختلف و از همان ابتدای اجرای پرده تأسیس رژیم صهیونیستی به مقاومت پرداختند و با تقدیم جان خود پرچم مقاومت را برافراشته نگاه داشته و نسل به نسل آن را منتقل کردند تجلیل شود. نقش مقاومت در دوره‌های بعد از اشغال بر کسی پوشیده نیست و یقیناً نمیتوان نقش مقاومت را در پیروزی ولو مختصر جنگ سال
1352 برابر با 1973 میلادی را نادیده انگاشت و از سال 1361 برابر با 1982 میلادی که عملاً بار مقاومت بر دوش مردم داخل فلسطین قرار گرفت، مقاومت اسلامی لبنان حزب الله از راه رسید تا یاریگر فلسطینیان در مسیر مبارزاتیشان باشد. اگر مقاومت رژیم صهیونیستی را زمینگیر نکرده بود، اینک شاهد دستاندازی آن به دیگر سرزمین‌های منطقه بودیم، از مصر گرفته تا اردن و عراق و خلیج فارس و غیره. آری این دستاورد بسیار مهم است، اما این تنها دستاورد مقاومت نیست و آزادی جنوب لبنان و آزادی غزه تحقق دو هدف مرحله‌ای مهم در روند آزادی فلسطین به شمار می رود که توانسته است گسترش جغرافیایی رژیم صهیونیستی را معکوس گرداند. از اوایل دهه 60 هجری شمسی مصادف با دهه 80 میلادی به بعد دیگر نه تنها رژیم صهیونیستی قادر نبوده است به سرزمین‌های جدیدی دست اندازی کند، بلکه عقبگرد آن با خروج ذلتبار از جنوب لبنان آغاز شد و با خروج ذلتبار دیگر از غزه استمرار یافت. هیچ کس نمیتواند منکر نقش اساسی و تعیین کننده مقاومت در انتفاضه نخست باشد. در انتفاضه دوم نیز نقش مقاومت اساسی و برجسته بود. انتفاضه‌ای که در نهایت رژیم صهیونیستی را وادار کرد تا از غزه خارج شود. جنگ 33 روزه لبنان و جنگ‌های 22 روزه، 8 روزه و 51 روزه غزه همگی صفحات درخشانی از کارنامه مقاومت است که موجب افتخار تمام ملت‌های منطقه و جهان اسلام و همه انسان‌های آزادیخواه جهان است. در جنگ 33 روزه عملاً همه راه‌های امدادرسانی به ملت لبنان و مقاومان سلحشور حزب الله بسته شده بود، اما بیاری خداوند و اتکا به نیروی عظیم مردم مقاوم لبنان، رژیم صهیونیستی و حامی اصلی آن یعنی ایالات متحده آمریکا شکست مفتضحانه ای را متحمل شدند که دیگر با آسانی جرأت حمله به آن دیار را نخواهند داشت. مقاومت‌های پی در پی غزه که اینک به قلعه شکست ناپذیر مقاومت مبدل شده است، در طی جنگ پیاپی نشان داد که این رژیم ضعیفتر از آن است که در مقابل اراده یک ملت توان ایستادگی داشته باشد. قهرمان اصلی جنگ‌های غزه ملت سلحشور و مقاومی است که با وجود تحمل چندین سال محاصره اقتصادی، اما با اتکا به قدرت ایمان همچنان از این قلعه دفاع می‌کند. جای آن دارد که از همه گروه‌های مقاومت فلسطین، سرای القدس از جنبش جهاد اسلامی، کتائب عزالدین قسام از حماس، کتائب شهداء الاقصی از فتح و کتائب ابو علی مصطفی از جبهه خلق برای آزادی فلسطین که نقش ارزشمندی در این جنگ ها داشتند تقدیر به عمل آید. میهمانان گرامی، خطرات ناشی از حضور رژیم صهیونیستی هرگز نباید مورد غفلت قرار گیرد و لذا مقاومت باید از همه ابزارهای لازم
برای استمرار کار خود برخوردار باشد و در این مسیر همه ملت‌ها و دولت‌های منطقه و همه آزادیخواهان جهان وظیفه دارند نیازهای اساسی این ملت مقاوم را تأمین کنند که بستر اصلی مقاومت ایستادگی و پایداری ملت فلسطین است که خود فرزندان غیور و مقاوم را داده است. تأمین نیازهای مردم فلسطین و مقاومت فلسطین وظیفه‌ای مهم و حیاتی است که همه باید به آن عمل کنیم. در این روند نباید به نیازهای اساسی مقاومت در کرانه باختری بی‌توجه بود که اینک بار اصلی انتفاضه مظلوم را بر دوش می‌کشد. مقاومت فلسطین نیز باید با عبرتگیری از گذشته خود به این نکته مهم توجه داشته باشد که مقاومت و فلسطین ارزشمندتر و والاتر از آن است که در اختلافات میان کشورهای اسلامی و عربی و یا اختلافات داخلی کشورها و یا اختلافات قومی و مذهبی درگیر شود. فلسطینیان به خصوص گروه‌های مقاومت باید قدر جایگاه ارزشمند خود را بدانند و به این اختلافات ورود نکنند. کشورهای اسلامی و عربی و همه جریانهای اسلامی و ملی موظفند در خدمت آرمان فلسطین قرار گیرند. حمایت از مقاومت وظیفه همه ماست و هیچ کس حق ندارد در برابر کمک از آنان انتظار ویژه‌ای داشته باشد. آری، تنها شرط کمک این است که این کمک‌ها در جهت تقویت بنیه مردم فلسطین و ساختار مقاومت هزینه شود. پایبندی به اندیشه ایستادگی در برابر دشمن و مقاومت در همه ابعاد آن ضامن استمرار این کمک هاست. موضع ما نسبت به مقاومت یک موضع اصولی است و ربطی به گروه خاصی ندارد. هر گروهی که در این مسیر استوار باشد با او همراه هستیم و هر گروهی که از این مسیر خارج شود از ما دور شده است. عمق رابطه ما با گروه‌های مقاومت اسلامی فقط به میزان پایبندی آنان به اصل مقاومت مرتبط است. نکته دیگری که باید به آن اشاره شود اختلاف میان گروه‌های مختلف فلسطینی است. تفاوت دیدگاه به دلیل تنوع سلیقه در میان مجموعه‌ها امری طبیعی و قابل درک است و تا آنجا که در همین محدود باقی بماند چه بسا موجب هم‌افزایی و غنای هرچه بیشتر مبارزات مردم فلسطین شود. لیکن مشکل از زمانی آغاز می شود که این اختلافات به نزاع و خدای نکرده به درگیری بیانجامد که در این صورت جریان‌های مختلف با خنثی کردن قدرت و توان یکدیگر عملاً در مسیری گام برمی‌دارند که خواست دشمن مشترک همه آنهاست. مدیریت اختلاف و تفاوت نگرش و سلیقه هنری است که همه جریان‌های اصلی باید آن را به کار گیرند و به گونه‌ای برنامه‌های مختلف مبارزاتی خود را برنامه‌ریزی کنند که فقط به دشمن فشار آورد و موجب تقویت مبارزه شود. اتحاد ملی بر اساس برنامه جهادی ضرورتی ملی برای فلسطین است که انتظار می رود همه جریان‌های مختلف در جهت عمل به خواست همه مردم فلسطین برای تحقق آن بکوشند.
مقاومت این روزها با توطئه دیگری نیز دست به گریبان است و آن تلاش دوست نمایانی است که می‌کوشند مقاومت و انتفاضه مردم فلسطین را از مسیر خود منحرف ساخته و آن را هزینه معاملات سری خود با دشمنان ملت فلسطین کنند. مقاومت هوشمندتر از آن است که در این دام فرو افتد، به ویژه آن که ملت فلسطین رهبر حقیقی مبارزات و مقاومت است و تجارب گذشته نشان می‌دهد که این ملت با درک درست شرایط مانع از این گونه انحرافات می‌شود و اگر خدای ناکرده جریانی از جریان‌های مقاومت در این دام فرو افتد، این ملت همچون گذشته می‌تواند نیاز خود را باز تولید کند. اگر گروهی پرچم مقاومت را بر زمین بگذارد، یقیناً گروهی دیگر از دل ملت فلسطین برمی آید و اون پرچم را در دست خواهد گرفت. مطمئناً شما حضار محترم در این نشست فقط به مسئله فلسطین خواهید پرداخت که متاسفانه در چند سال اخیر کوتاهی‌هایی در توجه لازم و ضروری به آن صورت پذیرفته است. یقیناً بحران‌های موجود در جای جای منطقه و امت اسلامی شایسته توجه است، لیکن آنچه موجب این گرد همایی است مسئله فلسطین است. این اجلاس میتواند خود الگویی باشد تا با تأسی به آن رفته رفته همه مسلمانان و ملت‌های منطقه بتوانند با تکیه بر اشتراکات خود اختلافات را مهار کنند و با حل تک تک آنها موجبات تقویت هرچه بیشتر امت محمدی صلی الله علیه و آله را فراهم آورند. در پایان لازم می‌دانم بار دیگر از حضور ارزشمند همه شما میهمانان عالی قدر تشکر کنم. همچنین از رئیس محترم مجلس شورای اسلامی و همکارانشان در مجلس دهم به دلیل زحمتی که برای تشکیل این کنفرانس متحمل شدند تشکر می‌کنم. توفیق همه شما را در خدمت به مسلمانان فلسطین و مسئله فلسطین به عنوان اصلی ترین مسئله جهان اسلام و محور وحدت همه مسلمانان و آزادگان جهان از درگاه ایزد منان مسئلت دارم. درود و رحمت خداوند نثار روح پرفتوح همه شهدای اسلام باد، به ویژه شهدای والا مقام مقاومت در برابر رژیم صهیونیستی و نیز همه رزمندگان صادق جبهه مقاومت و نیز روح مطهر بنیانگذار جمهوری اسلامی امام راحل که بیشترین اهتمام را به قضیه فلسطین مبذول داشت. موفق و پیروز باشید.